ببین این 106 تا یه 50 تایی از چی؟ Is that right? من مرخصی هم بذار زنگ بزنم به مسئول ارزی آره شماره‌شو داری؟ باقی قسمت‌ها تکمیل میشه. حدوداً 58 سال طول می‌کشه کل مجموعه‌ها مناظر بیرون کامل بشه. 58 سال در زمان شاه عباس شروع میشه، شاه صفی و شاه عباس
صنعتی بود تا باش عرق چیز سقفر ما یعنی مور یا نه بریم ساعت بیرون بعد موقعی که مشغله فرستادی 5% دیگه واسه پول می‌گیری یعنی خرباتون نباشید داشت یکی تکیه هم دم بگی برد بگیر تازه کن اونا با در میاد
اگه میدونی فقط بریم میدونه ما میاد